بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخواهیم که یک عنصر مومنت آف اینرشیاش پیدا کنیم. قسمی که شما در شکل اینجا میبینین این یک عنصر است که از شکل های مختلف تشکیل شده، یعنی یک جسم مرکب است. میخواهیم که مومنت آف اینرشیا زیر پیدا کنیم. ما باید از قضیه محورات موازی استفاده کنیم. اولین چیزی که ما میکنیم، قسمی که در ویدیوی گذشته گفتیم، اولین چیزی که ما میکنیم میره باید به اشکال ساده تقسیم کنیم. به این شکل اینی مستطیل ما A میگم و اینی جا یک مستطیل دیگه میبانه، اینی را به نام B یاد میکنم و این مستطیل دیگر را به نام C. به این شکل اینجا به سه شکل مختلف تقسیم شده. بعد از او ما باید از مرکز ثقل عمومی رو پیدا کنیم. شما میفهمین به خاطر مرکز ثقل عمومی ما x بار باید پیدا کنیم و y بار پیدا کنیم. در اینجا شما میبینید که این نظر به محور x و محور y متناظر است. خیلی مرکز ثقلش در اینجا قرار میگیره. اگر مرکز ثقلش در اینجا قرار نگیره ما باید از توسط فرمول x بار و y بار پیدا کنیم. مرحله دوم ما این است که باید از هر عنصر یا از هر شکل های مختلف تقسیم کردیم. از A, B, C ما باید از نظر به مرکز ثقل عمومی مومنت آف اینرشیاش پیدا کنیم. وقتی مرکز ثقلش ما اینجا پیدا کردیم که مرکز ثقلش اینجا قرار داره، این مرکز ثقلش میشه و حال ما میخوایم از هر عنصر یا از هر بخش تقسیم کردیم و مومنت آف اینرشیاش نظر به مرکز ثقلش پیدا کنیم. فرض کنین A را میگیریم، شکل A را مومنت آف اینرشیاش نظر به مرکز ثقل عمومی یا به اینجا پیدا میکنیم. خیلی جدا میکنیم که Ix یک پیدا میکنیم، یعنی Ix برای جسم A پیدا میکنیم مساوی میشه به Ix زبر جمع A dy مربع. از اینجا این مساوی میشه به Ix. شما میفهمین Ix زبر که هست مومنت آف اینرشیا نظر به مرکز ثقل خود جسم است. شما میفهمین که نظر به این مرکز ثقل اگر ما Ix پیدا کنیم این میشه BH مکعب بر 12 جمع A dy مربع. به شکل از اینجا وقتی محاسبه کنیم مساوی میشه به 1.425 ضرب 10 به نمای 9 میلیمتر به توان 4. این شده Ix A ما شده، یعنی بر جسم A مومنت آف اینرشیا نظر به محور X پیدا کردیم. اگر بخوایم بر جسم A Iy A را پیدا کنیم این مساوی میشه به Iy زبر یعنی نظر به مرکز ثقل خود جسم جمع A d x مربع مساوی میشه به شما میفهمین Iy زبر که هستم فرمولش رقم است که h b مکعب بر 12 جمع A dx مربع. dx که هستم از مرکز ثقل جسم تا مرکز ثقل عمومی است که اینی فاصله این میشه dx میشه به خاطر که از مرکز ثقل جسم الی محور y dx هستم و از مرکز ثقل جسم الی مرکز ثقل عمومی محور x که هستم این میشه dy. این 200 میلیمتر که هست این dy است. در اینجا فرمول وضع میکنیم ما مساوی میشه به h ماکس 300 است، 300 ضرب b ماکس 100 است، 100 مکعب تقسیم بر 12 جمع a ماکس مساحت است، مساحتش همو 300 ضرب 100 است ضرب dx ماکس گفتیم 250 میلیمتر است، نشون میکنیم 250 میلیمتر مربع. این مساوی میشه به وقتی که ما محاسبه کنیم این میشه 1.9 ضرب 10 به نمای 9 میلیمتر به توان 4. این هم شده که از Iy برای جسم A. حالا میخواهیم که برای جسم B یا برای شکل B Ix پیدا کنیم. نشون میکنیم که Ix B را میخوایم پیدا کنیم مساوی میشه به Ix زبر B
جمع A دی وای مربع. از اینجا این مساوی میشه به آی زبر ما که است بی اچ مکعب بر 12 است جمع A دی وای مربع. از اینجا این مساوی میشه به بی ما که است به شکل بی که است بی ارزش که است 250 در این طرف است و 250 در اینجا است. این کارش میشه 600 میشه 600 ضرب اچ ما که است بازم 100 است 100 مکعب تقسیم بر 12 جمع یک از مساحتش است مساحتش 100 ضرب 600 ضرب دی وای. شما اینجا میبینید که دی وای خودش از اون مرکز جسم است الا مرکز عمومی. شما میفهمید که مرکز جسم در خود مرکز عمومی مطابق است. خیلی دی وای چیز اینجا صفر است دی وای و دی اکس اینجا صفر است. خیلی نشون میکنیم صفر مربع. این مساوی میشه به وقتی که ما محاسبه کنیم 1.9 مساوی میشه به 0.05 ضرب 10 به نمای 9 میلیمتر به توان 4 به این شکل. و اگر بخوایم که در اینجا آی وای بی رو پیدا کنیم این مساوی میشه به آی وای زبر جمع A دی اکس مربع. این مساوی میشه به آی وای زبر ما h بی مکعب بر 12 است جمع A دی اکس مربع. h ما که است ارتفاعش است ارتفاعی از این جسم بی 100 است 100 ضرب بی ما که است 600 است 600 به توان 3 بر 12 جمع یک از مساحتش است 100 ضرب 600 مساحت از این میشه ضرب dx گفتیم که اینجا صفر است به خاطر که خود مرکز همین جسم در مرکز ثقل عمومی قرار داره. خیلی نشون میکنیم که صفر مربع به این شکل. از اینجا این مساوی میشه به 1.8 ضرب 10 به نمای 9 میلیمتر به توان 4 یا هم پیدا شد برای جسم B و یا هم برای جسم B آی اکسش. دیگر قسمی که میبینید برای جسم C که است جسم C مساوی به جسم A است. شما اینجا میبینید که ابعادش طولش هر چیزش مساوی است. خیلی جسم A و جسم C قیمتایش همون چیز میبراید. جسم A مساوی با جسم C است. خیلی حالا چی میکنیم جمع میکنیم باید دست ما مومنت آف اینرشیا رو جمع کنیم. خیلی نشون میکنیم که آی اکس عمومی مساوی میشه به آی اکس A جمع آی اکس C جمع آی اکس B. آی اکس عمومی مساوی میشه به آی اکس A را ما پیدا کردیم که 1.425 ضرب 10 به نمای 9 جمع آی اکس C گفتیم که همراه آی اکس A مساوی است. خیلی نشون میکنیم 1.425 ضرب 10 به نمای 9 جمع آی اکس B را پیدا کردیم که آی اکس B مساوی میشه به 0.05 ضرب 10 به نمای 9. از اینجا این مساوی میشه به 2.9 ضرب 10 به نمای 9 میلیمتر به توان 4. این شده که آی اکس عمومی ما بر تمام از این منبر یک جواب ما شده. و همچنان اگر بخوایم که آی وای عمومی رو پیدا کنیم آی وای عمومی مساوی میشه به آی وای A جمع آی وای B جمع آی وای C. از اینجا این مساوی میشه به از اینجا آی وای A ما 1.9 ضرب 10 به نمای 9 است جمع آی وای B ما که است 1.8 ضرب 10 به نمای 9 جمع آی وای C ما گفتیم که همراه آی وای A مساوی است خیلی یا 1.9 ضرب 10 به نمای 9 به این شکل. از اینجا این مساوی میشه به
5.6 ضرب 10 به نمای 9 میلیمتر به توان 4. به این شکل ما آی اکس هم و آی وای هم پیدا کردیم که جواب ما شده. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.